سلام، امروز میخوایم با هم یه انار بامزه برای شب یلدا ببافیم. برای بافت انار من از کاموای قرمز استفاده میکنم. کاموای من اوزایه. از قلاب شماره 4 استفاده میکنم. از نخ مشکی برای دهنش استفاده میکنم. اگه نخواهید دهن براش بذارید، چشم و دهن و اینجور چیزا که اصلا نیاز ندارید به کاموای مشکی. قیچی نیاز داریم، به چسب نیاز داریم و چشم عروسک که من از این چشمای لپه‌ای استفاده میکنم. شما از هر چشم عروسک که در دسترستون هست میتونید استفاده کنید. مثلا از این چشم متحرک هم میتونید استفاده کنید. این دیگه سلیقه‌ایه که میخواید از چه مدل چشمی استفاده کنید. خب بریم سراغ بافت انارمون. کارمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم. آموزش حلقه جادویی رو قبلا توی ویدیوهای قبلی دادم، اینجا دیگه توضیحش نمیدم. روی حلقه جادوییمون 6 تا پایه کوتاه میبافیم. نخ آزاد حلقمون رو میکشیم و حلقمون رو میبندیم. توی رج دوممون میایم روی تمام پایه هامون افزایش انجام میدیم. در انتهای رج ما 12 تا پایه خواهیم داشت. توی رج سوم میایم یه دونه پایه ساده میبافیم و روی پایه دوم افزایش انجام میدیم. در انتهای رج ما 18 تا پایه خواهیم داشت. توی رج چهارم من میام 2 تا پایه ساده میبافم و روی پایه سوم افزایش انجام میدم. در انتهای این رج ما 24 تا پایه خواهیم داشت. توی رج پنجم من میام 3 تا پایه کوتاه میبافم و توی پایه چهارم افزایش انجام میدم. در انتهای این رج ما 30 تا پایه خواهیم داشت. پس 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 و روی پایه چهارم افزایش انجام میدم. به همین صورت تا انتها ادامه میدم. توی رج ششم من میام 4 تا پایه ساده میبافم و توی پایه پنجم افزایش انجام میدم. خب تا اینجای کار ما 36 تا پایه داریم. از اینجای کار به بعد ما دیگه افزایش نداریم و همین 36 تا پایه رو 4 رج میبافیم. یعنی رج هفتم تا دهم رو 36 تا پایه روی همین پایه ها به صورت ساده میبافیم. حتما حواستون باشه که با یه مارکر یا یه سنجاق یا هر چیز دیگه‌ای که استفاده میکنید علامت بزنید تا تعداد پایه هاتون اضافه یا کم نشه. پس تا اینجای کار ما 36 تا پایه داشتیم که 4 رج ساده بافتیم. توی رج 11 من میام کاهش انجام میدم، به این صورت که 4 تا پایه رو میبافم به صورت ساده و پایه پنجم رو کاهش انجام میدم. 1 2 3 4 و پایه پنجم رو کاهش انجام میدم. به همین ترتیب تا انتهای رج پیش میرم و در انتها من 30 تا پایه خواهم داشت. این 30 تا پایه رو توی رج 12 به صورت ساده بدون اینکه افزایش یا کاهشی انجام بدم میبافم. توی رج 13 ما میایم کاهش انجام میدیم، به این صورت که 3 تا پایه رو میبافیم و پایه چهارم کاهش انجام میدیم.
به همین ترتیب تا انتهای رج پیش میریم و در انتها ما 24 تا پایه خواهیم داشت. رج 14 ما میایم 2 تا پایه ساده میبافیم و پایه سوم کاهش انجام میدیم. در انتهای کار ما 18 تا پایه خواهیم داشت. توی این قسمت برای راحتی کار من میام داخل عروسکم رو با الیاف پر میکنم، چون بعد از این دهانه عروسکمون چون خیلی کوچیک میشه سخته پر کردنش، یه مقدار سخت میشه. تا اینجای کار ما 18 تا پایه داریم. توی رج 15 من میام 4 تا پایه کوتاه میبافم و توی پایه پنجم کاهش انجام میدم. در انتهای این رج 15 تا پایه خواهیم داشت. رج 16 من 3 تا پایه میبافم و پایه چهارم کاهش انجام میدم. در انتهای این رج ما 12 تا پایه خواهیم داشت. تا اینجای کار ما به یه همچین فرمی رسیدیم. این رج آخره و من میام 6 تا کاهش انجام میدم. خب بعد از اینکه 6 تا کاهشمون رو انجام دادیم اضافه نخم رو میبرم و نخم رو بیرون میکشم. خب توی این قسمت میایم حلقه جلویی بافتمون رو میگیریم و کل بافتمون رو جمع میکنیم. اضافه نخم رو میچینم. این شد بدنه انار ما. خب میریم برای قسمت تاج انار یا این قسمت گل انار. برای قسمت گل انارمون یا تاج انارمون کارمون رو با 11 تا زنجیره شروع میکنیم. توی رج دوم پایه اولم رو نگه میدارم، از پایه دوم شروع میکنم و 10 تا پایه کوتاه میبافم. ده تا پایه بافتم میام یه دونه زنجیره میزنم و بافتم رو برمیگردونم. توی پایه اولم میام یا پایه بلند یا پایه دوبل میبافم به این صورت. بعد 4 تا زنجیره میزنم و توی پایه بعدی یه دونه پایه خوابیده میزنم. روی پایه‌ای که زدم یه دونه زنجیره میزنم، روی پایه بعدی یه دونه پایه دوبل میزنم، 4 تا زنجیره روی پایه دوبلم میزنم و بعد کنار پایه دوبلم یه دونه پایه خوابیده میبافم. این کار رو تا انتها انجام میدم. روی پایه آخرم یه پایه خوابیده میبافم و نخم رو قیچی میکنم. خب اینم شد قسمت تاج انار من که این رو به این صورت روی انارم میدوزم. خب من این 2 سر تاج انارم رو
دهم دوختم و میام این رو روی انارم نصب میکنم. برای اینکه این تاجم تکون نخوره یه سنجاق اینجا میزنم و بعد این رو میدوزم. خب اینم از انار ما. شما میتونید اینو به همین صورت ساده استفاده کنید یا اینکه توی این قسمت میتونید براش چشم و دهن بذارید. حالا من تست کنم ببینم این بهش بیشتر میاد. خب اینکه چشمتون کجا قرار بگیره، کجا اونو بچسبونید یا از چه مدل چشمی استفاده کنید، بزرگ یا کوچیک، کاملا به سلیقه شخصی خودتون بستگی داره. من از همین چشمای لپه‌ای به نظرم جالب‌تر اومد روی این کار، از همین استفاده میکنم. خب اینم از انار گوگلی خوشگل ما مخصوص میز شب یلدای شما. امیدوارم که از این آموزش استفاده کنید. حتما این انار رو ببافید و سفره شب یلداتون رو باهاش تزیین کنید. اگه دوست داشته باشید میتونید حلقه موبایل یا حلقه جاسویچی هم به این قسمت وصل کنید و به عنوان یک آویز یا جاسویچی هم ازش استفاده کنید. حتما پیج من رو برای آموزش‌های بیشتر سابسکرایب کنید. یادتون نره. تا آموزش‌های بعدی، خدا نگهدار.